جایزه بزرگ بهترین مستند جشنواره فیلم حقوق بشر ژنو به فیلم اردوگاه 14 تحت کنترل کامل، یک تولید آلمانی که ترکیبی از فیلم مستند و پویانمایی است، اختصاص یافت. مارک ویزا کارگردان فیلم است و داستان یک مرد اهل کره شمالی را بازگو می کند که در اردوگاه زندانیان سیاسی از والدینی که به حبس ابد محکوم شدند متولد می شود. شخصیت اصلی فیلم در میان اعدام‌ها، تحقیرهای مداوم و تنبیه‌های عمومی بزرگ و با کمک دیگر زندانیان موفق به فرار می‌شود. در این فیلم گفتگوهایی با یک زندانبان سابق و یک مأمور اطلاعات سابق نیز گنجانده شده است. کارگردان فیلم می‌گوید او 24 سال را در زندان می‌گذراند. در نتیجه ترسی که در اردوگاه حاکم است، حرف زدن در مورد جهان خارج ممنوع است. پس او از اینکه جهان آن سوی سیم‌های خاردار چگونه است، خبر ندارد. جایزه بهترین فیلم سینمایی به فیلم شرقیه ساخته امی لیو، کارگردان اسرائیلی، اهدا شد. داستان فیلم درباره زندگی بادی نشینان عرب در جنوب اسرائیل و مبارزه روزانه آنها برای حفظ هویت و زندگی سنتیشان است. کارگردان فیلم میگوید امیدوارم طرز فکر مردم درباره موضوع فیلم و بادی نشینان تغییر کند و باعث بهبود زندگی و وضعیتشان بشود. باربرا هندریکس، خواننده اپرا، نام برنده جایزه صلح و آشتی را اعلام کرد. فیلم عمل کشتن ساخته جاشوا اوپنهایمر برنده این جایزه شد. این فیلم مستند درباره رهبران جوخه های مرگ اندونزی است. فیلم‌های حاضر در جشنواره حقوق بشر به موضوع‌های مختلفی مانند خشونت علیه زنان و وضعیت مهاجران و آوارگان و سرکوب روزنامه‌نگاران و خبرنگاران می‌پردازد. جشنواره امسال حقوق بشر ثابت کرد که فیلم‌ها و سینما می‌تواند با موفقیت فراتر از سرگرمی محض برود.